ولی گردو برای حاصل خوبه خورد کردن؟ ها خوب. اندازش خوبه؟ اندازش خوبه. همه شو پای بریزی؟ یادش نیست که حالی برنجو داره میپز یه خورده اسپناج هم میریزم. چی شده که معلوم میشه. اینا پخته هست؟ اینا خدا پخته. بله. اینا خودش هم بیرزم و چغندر هم همجور هست. اینا خیلی دشقه بگیر دست در نکنه. این هم چغندر. این هم نمک. برنج و سبزی و خود چغندرشن که پخته. اول زردچوبه باید شیرین بشه. هم نعنا. فلفل. چقدر گردو میریزید؟ داخل آش میریزم برای تزیینش. به خورده تارون که میریزم یا بخوام بزنم خورده تارون میریزم یا خورده کمپیوتر. روغنا رو بده. بفرم. دست در نکنه. بسم الله. آب همش که مونه ببره آب آنا رو. چقدر دیگه باید بجوشه؟ باید بجوشه که جمع بشه. تو از پخته نشه. بفرمایید آش انار هستین جان. بفرمایید.